भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी کاره دخترم شاید فقط توهماته. اون آدم جذبت شده برای اینکه ناراحت بودی، دلیل دیگه ای نداره، درسته؟ نه مامان، اون با هم حرف زد. وقتی حرف میزد همینقدر که شما با هم فاصله دارین فاصله داشت. باشه، پس چرا اون آقاه همون بابا نبود ولی تو گفتی پرستارش همون بود؟ من خودمم نفهمیدم مامان. وقتی من اون بابا رو دیدم پرستار همون بود، ولی وقتی صورت اون بابا عوض شد چرا پرستاره نفهمید؟ سرم داره گیج میره از بس که فکر کردم چه خبره. هرچی باشه یه چیز مشخصه، هر مشکلی که فؤاد داره راه حلش به زندگی من ربط داره. فقط نمیفهمم راه حلش چیه. همین. تو به فؤاد چی گفتی دخترم؟ کارن دخترم بگو چی گفتی؟ ببین تو باید همین که فؤادو دیدی سریع این موضوع رو بهش بگی، ولی دیروز همش ساکت بودی. بگو چی شده؟ بگو دختر گلم بگو. هیچی مامان. فؤاد منو که دید اصلا خوشحال نشد. چی؟ نمیتونم اینو باور کنم. حقیقت همینه مامان. وقتی که اون منو دید انگار همش به فکر یکی به اسم دلنواز بود. اون دوستم نداره مامان. الان یکی دیگه تو زندگیشه، اون دیگه دوستم نداره. برای چی اومدی اینجا؟ کار تو که راه انداختم. مگه سایه اون دختر رو از سر پسر عاشقت کم نکردم؟ حضرت بیبی، میخوام که پسرم برگرده. پسرت که الان پیشته. حضرت بیبی، لطفاً منو ببخشید. همه چی رو فهمیدم. اثر دعای شما اینطوری بوده که برای اینکه فکر کارن از سر اون بیرون بیاد یه دختر خیالی رو تو سرش انداختی تا کارن رو فراموش کنه. ولی من الان پسرم رو میخوام، همونطوری که قبلا بود، نرمال بود. هر چقدر پول لازمه بهتون میدم. مثل اینکه الان عقلت اومده سر جاش. منو ببخشید حضرت بیبی، یکم دیر متوجه شدم. دیروز وقتی کارن رفت پیش فؤاد اصلا محل نذاشتتش، ولی با یه دختر خیالی. شما یه دختر خیالی میشناسی داره؟
اون کیه حضرت بیبی؟ اینا همش جادوی اعمال ماست. شما متوجه نمیشید. من کار خودمو خیلی خوب بلدم. کارتو کردم دیگه. آره، ولی فقط الان میخوام بچم برگرده. همین حضرت بیبی. الان برام این کار رو لطفاً انجام بدید که بچم دیگه اون زن خیالی رو نبینه، وگرنه کلاً دیگه دیوونه میشه. همین؟ یا چیز دیگه؟ منظورتون چیه؟ مثلا این که پسرت میتونه با دختر خواهرت هم ازدواج کنه. وای حضرت بیبی، اگه این کارو بکنید که من میشم زن خوشبخت دنیا. این کار گرون در میاد. پولش اصلا هیچ مسئله نیست. خواهر من خیلی پول داره. دلش هم میخواد که فؤاد دامادش بشه. هر جور شده شوهرش که مرد خیلی پول براش گذاشت و رفت. میارمش ببینیدش، حتما میارم. باشه خوبه، ولی من یکم وقت میخوام. این دفعه هم عجله نمی کنی. باید خیلی حواست به این موضوع باشه. خدایا چی داره به سرم میاد؟ اینا فکر میکنن شیزوفرنی دارم، ولی ندارم. اینا برام پیش اومدن. تخیلات من نیستن. دلنواز هست. دلنواز هست. خودش میتونه اینو ثابت کنه. ولی اگه هست چرا هیچ کس نمیبیندش؟ نکنه من واقعا روانی شدم ها؟ نه هرچی تو دلمه باید جلوی همه خودم رو نرمال نشون بدم تا بتونم از این اتاق بیرون برم. بعدش میگردم. بعدش دنبال دلنواز میگردم تو خونه خودم یا شاید اون جایی که اولین بار دیده بودمش. پیداش میکنم. یه راهی پیدا میشه. ای خدا کمکم کن. راهو انقدر باز کن که فؤاد به میل خودش به اون دختره ماریا نزدیک شه. دلنواز با جادوی خودت عشق ماریا رو بنداز تو دلش. شیده هم اومده تو مشتمون. هر چقدر بخوایم کمکمون میکنه. چشم حضرت بیبی. زندگی شیده رو پر از خوشبختی کن. همه چی میخوام همونی بشه که قبلا بود. اینطوری فکر کن که خوشبختی اون خانواده میتونه برای ما هم خوشبختی بیاره. اینقدر چرندیات نگو. چطوری میتونیم همینطوری ببریمش خونه؟ دارن درمانش میکنن. بابا جون درمونشون بخوره تو سرشون. شبانه روز دارن به بچم داروی خواب آور میزنن. با تو بیمارستان موندن آدم سالم هم مریض میکنه به خدا. بیمارستان برای درمان آدما ساخته شده. اینجا بیمارا رو درمان میکنن. پسر من مریض نیست. این که فقط یه دختره رو میبینه معنیش این نیست که شبانه روز بهش داروی خواب آور بخوان تزریق بکنن. شنیده تو خودت با آمبولانس آوردیش اینجا. زنگ زدی اورژانس آوردیش اینجا بابا. خب آره، اما اون موقع داشت تو تب میسوخت. واسه همین آوردمش اینجا. الان دیگه خوبه. بعدش هم میخوام پسرمو دیگه زن بدم. دیگه اون دختره رو هم اصلا نمیبینه والا. پس واسه همین به کارن گفتی بیاد بیمارستان؟ نه بابا، کارنو که دیگه فراموش کرده. بعدم اون برای کارن دیگه هیچ اهمیتی نداره. داره ازدواج میکنه. پس میخوای کیو براش بگیری؟ ای بابا یکیو براش میگیرم دیگه. تو الان فقط برو برای مرخص شدنش از بیمارستان صحبت کن. با یه دکتری حرف بزن، بگو بسته دیگه میبریمش خونه. هر کاری دلت میخواد بکن. فقط اینو یادت باشه که پسر من باید کاملا خوب بشه. الان کجا داری میری؟ میرم بانک.
میگه بانکم نرم، میخوام صورت حساب بیمارستان رو بدم. اگه میشه تا من میام با دکترها حرف بزن. مثل اینکه شما الان دیگه کاملا خوب شدین و فقط به هم بگین الان چه حسی دارین. از قبل خیلی بهترم دکتر. شما راست میگفتین، اون دختر فقط یه توهم بود، همین. پیشرفت خوبیه. الان دیگه هیچ توهمی ندارم. مطمئنم داروهاتون اثر کردن. پس باشه، از بیمارستان مرخصتون میکنیم، به زودی میفرستیم بهتون خونه. فقط باید تا یه مدت طولانی داروهاتون رو ادامه بدین. ببخشید دکتر، شما داشتین چیزی میگفتید؟ اگه توهمات بصریتون تموم شده باشه نشونه خیلی خوبیه. همین امروز میتونم مرخصتون بکنم. ببخشید دکتر، میتونم بپرسم تا کی میتونم استراحت بکنم؟ پیشنهاد من اینه که حداقل تا 15 روز استراحت کنید، برای اینکه این داروها خواب آورن. بعد از گذشت 10-15 روز براتون داروهای غیر خواب آور می نویسم. اونا رو هم که مرتب استفاده کنید امیدوارم خیلی زود بتونید به زندگی عادیتون برگردید. الان وقت داروهاتونه، میگم پرستارا بیارن. بعداً میبینمتون. کی مشکل داره و چیه؟ حضرت بیبی دخترم 4 سال عروسی کرده. پیش چند تا عطاری و دکتر بردمش ولی خدا هنوز به همون گوش نکرده. کی مشکل داره؟ تو مشکل داری یا شوهرت؟ دکترها که میگن دخترت نازاست. این دعا رو 7 روز تو چای میریزی و میخوری و گوشت و مرغم به هیچ عنوان نمیخوری، فقط برنج. 7 روز که 7 روز که نه ببخشید که معطل شدید. نه اشکالی نداره آقای دکتر. الان فؤاد خیلی بهتر شده. بله خدا را شکر، 2 روزیه که حالش خیلی بهتر شده. خب این که خیلی خوبه. الان که دیگه هیچ توهمی نداره یا دختری رو که نمیبینه. نه آقای دکتر، جلوی من که اصلا اینطوری نشده، ولی من که همش پیشش نیستم. منم میرم سر کارم. مادرشه که همیشه پیششه، میتونه بهتون بگه. آقای دکتر به نظر من دیگه پسرم رو مرخص کنی لطفا. ماشاءالله حالش خیلی خوب شده. خوبه دیگه، حرفم میزنی. هر طور میل شماست، ولی نمیخواین 2-3 روز دیگه هم
تحت نظر داشته باشیمش؟ نه اصلا نمیخواد. مرخصش کنید لطفا. اگه اینجا بمونه خب حالش بدتر میشه دیگه. درسته. پس باشه، من آخرین چکابشم میکنم و تو پروندهش مینویسم که مرخص بشه. خوبه. این گزارشیه که تو آخرین معاینه‌تون نوشتی. باشه ممنون. یه نگاهی بهش میندازم. خواهر، درو ببند. خواهر، چرا گفتی درو ببندم؟ میخوام یه چیزی بگم. چی شده؟ نمیخوام این موضوع به گوش دلنواز برسه. چه موضوعی؟ چی شده؟ خواهر ببین، من یه ماهی هست که حس میکنم بدنم خیلی ضعیف شده. از دیشبم سرفه هم شروع شدن و امروزم خواهر بهم بگو، دلم شور افتاد. انقدر سرفه کردم خون بالا آوردم. پاشو بریم، خودم میبرمت پیش دکتر. ببین چی میگم. حواست باشه که به هیچ وجه دلنواز نباید از حال من خبردار شه. چرا؟ چون خودت میدونی وقتی عامل ضعیف یا مریض میشه دیگه موکلش از تسلطش خارج میشه. ولی دلنواز با ما رو راست نیست. اصلا چطور میتونه باشه؟ اون غلام منه. من با دعا بهش تسلط پیدا کردم. ولی اون از دوره پدرجون با همونه که من تو چشماش سرکشی و دیدم خواهر. تو متوجه نیستی؟ این قضیه زندگیته خواهر. زندگی من کارمه. همین. راه داره. ما باید وقتی بریم که دلنواز کار داشته باشه. یه کاری که حواسش به دنیا و مردمش باشه. کی اینطوریه خواهر؟ پسر همسایه 2-3 روز از بیمارستان اومده. باشه خواهر. آخه اون دختر کیه؟ که به خاطرش فقط منو فراموش کرده. یعنی اون از من خوشگل‌تره؟ یا شاید هم بیشتر از من فؤادو میشناسه؟ ولی فؤاد 3 سال تموم با من بوده. اون هیچ وقت نمیتونه بیشتر از من فؤادو بشناسه. ولی خاله شیده گفت که همچین دختری اصلاً وجود نداره. ولی اون از کجا میدونه؟ اون حتی از ما هم هیچی نمیدونست. پس حتما یکی هست. نیم ساعت دیگه بیا توی اتاقم. چرا نیم ساعت دیگه؟ الان چرا نه؟ چون من میخوام. منتظر بمون. اگر نیم ساعت دیگه خواهرام صدام کردن چی؟ از خواهرات که بعداً انتقام میگیرم، ولی اول با تو یه حرفای مهم میدارم. آقا داری منو میترسونی. به دل نوازت میخوای اینقدر سخت بگیری؟ فؤاد، نیم ساعت دیگه یادت نره.
نه این نظر لطف شماست. همه چی دیگه دست خداست. بله الان کارتون درست شده. شما هدیه‌تون رو بیارید اینجا. خدا حافظ. بله حضرت بیبی. زود برو خونه زبیده. خانواده پسر دارم میان دخترشو ببینن. باید هر طور شده دختر رو بپسندن. هرچی شما دستور بدین. خیلی خوب گوش کن. من 2 ساعت میخوام مراقبه کنم. کاملا میخوام تنها باشم. قبل از 2 ساعت نیا. بله. خواهر بله. زودی حاضر شو. فقط 2 ساعت میریم بیمارستان میای. خواهر ولی دلنواز چی؟ سر اونو گرم کردم. حاضر شو دیگه. باشه. اودا رو نباید خاموش کنم. خواهر حالا همه چی رو تعریف کن. تو کی هستی؟ اگرم وجود داری چرا کسی دیگه ای نمیبینندت؟ ای آقا، نیومده چه سوال سختی پرسیدی. اول بذار یکم خودتو ببینم. یه دل سیر حرف بزنیم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. دلنواز، با حرفای بیخود وقت و هدر نده. من جواب سوالمو میخوام. بیشتر از اینم منتظر نمیمونم. کاش آقا، کاش اینو میگفتی که چقدر بیقرار بودی که منو ببینی. حرفو عوض نکن. جواب سوالمو بده. برای چی کس دیگه ای نمیتونه تو رو ببینه؟ ببینه؟ برای اینکه من وجود ندارم. یعنی چی؟ اگه راستشو بگم ولم نمی کنی بری آقا؟ دلنواز، من عاشقتم. فقط میخوام راستشو بدونم. تو کی هستی؟ من آره، بهم بگو. من انسان نیستم. من یه جنزادم. اون 2 خواهری که تو همسایگیت زندگی میکنن، من جن موکلشونم. راستش اینه آقا، ما تو خونه های خراب و ویرونه زندگی میکنیم. هیچ رابطه‌ای هم با شما نداریم. جمعیت ما از شما خیلی بیشتره. پس یعنی هر اتفاقی که برام افتاده بعد از اومدنم به اینجا افتاده؟ آره، اون من بودم. اولش خیلی اذیتت کردم، ولی بعدش ازت خوشم اومد آقا. شما با شجاعت تمام دلنوازو بردین. چرا زودتر بهم نگفتی؟ برای اینکه میترسم آقا. میترسم که یه وقت ازم متنفر نشی و شکایتمو پیش حضرت بیبی نکنی. من دوستت دارم. چطور میتونم ازت دور بشم؟ فقط ازت میخوام که یه بار
خودتو به مادرم نشون بدی. حداقل فکر نکنه که من دیوونم. آقا، مشکل همینجاست. من نمیتونم به میل خودم کاری کنم. من غلام حضرت بیبیم. من به میل خودم نفسم نمیتونم بکشم. نفسم نمیتونی بکشی؟ اون وقت میتونی به میل خودت ازدواج کنی؟ همین دیگه آقا. اون ازدواج به خواست من نبود، به دستور حضرت بیبی بود. چی؟ به دستور حضرت بیبی؟ بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. همین چیزایی که گفتیم برای دیوونه کردنم کافیه. بهت اعتماد کرده بودم، باید به هم میگفتی. رو زبون دلنواز شما آقا قفل غلامی بسته شده بود. نمیخوام بیشتر از این فریبت بدم. اینکه شما رو فریب بدم باعث میشه از عشقم خجالت بکشم آقا. من راستشو بهت گفتم، هرچی میخواد بشه بشه. نمیتونم بیشتر از این چیزی رو مخفی کنم. دلنواز، از راست گفتن تو مشکلات بیشتر شدن. به مامان بابام چی بگم؟ که عروسشون انسان نیست، یه جنه؟ اونا هم همینجوری قبول میکنن؟ این آخه ممکنه؟ آقا برای چی ناراحتی؟ من یه عروس خوب براشون میشم، تا جایی که بتونم بهشون خدمت میکنم. انقدر راحت نیست دلنواز، انقدر راحت نیست. باید یه فکر دیگه کرد. یه راه هست. دلنواز، نمیشه تو اونا رو ببینی و بهشون نگیم که تو انسان نیستی و یه جنی؟ لطفاً. نه آقا، اصلا ممکن نیست. اونا نمیتونن تحملم کنن. آقا، شما طاقتشو داری. شما میتونی با هر جنی روبرو بشی، ولی مادرت مریض میشه، ممکنه بیهوش بشه. وقتی آدم ما رو میبینن اینطوری میشن. دلنواز، من خودمم نمیفهمم این اتفاقات چطوری افتاده. چطوری پیش هم بمونیم؟ یکم صبر کن آقا. یه راهی پیدا میکنم همه چیزو درست کنیم. من میدونم همه چیو به همه میگیم آقا، ولی فعلا باید رابطمونو مخفی کنیم. چرا غلام اونا موندی؟ اینجا خونه توی، اتاق توی، تو میتونی یواشکی اینجا زندگی کنی. تو جنی، هر کاری میتونی بکنی. اینقدرام راحت نیست. کاش میتونستم یک کاریشون کنم. اون وقت خیلی وقت پیشا برای خودمون کاری میکردم، بدون هیچ چله و اعمالی غلام خودت میشدم. خواهر، دلنواز بر نگشته؟ نه، داره خونه همسایه عشق بازی میکنه. میادش. باید اعمالمو دوباره شروع کنم. تو این اعمال انجام نمیدی خواهر. حالت اصلا خوب نیست. مزخرف نگو، دیوونه شدی. تو چی فکر کردی؟ زحمت 15-20 روزمو هدر بدم؟ من این اعمالو کامل میکنم، هر چی میخواد بشه. خواهر، تو ضعیفی. الان اونقدر قدرت نداری که بتونی اذیتاشو تحمل کنی.
جونت هم ممکنه در خطر باشه. هرچی میخواد بذار بشه. هر مشکلی هم پیش بیاد باید این اعمالو کامل کنم. خواهر، من نمیدونم چقدر فرصت برام مونده، ولی باید تو هر شرایطی این چله رو کامل کنم. من آرزوی پدر رو به ثمر میرسونم. من میخوام به نام پدر خونه بخرم، رو سردرشم اسم پدر جانو بنویسم. همین فقط این هدف زندگیمه. همین. دوباره نگی این دارو نخونم یا اعمالمو ول کنم. ولشون نمی کنم، تکمیلشون میکنم. ولم کن. تکمیل میکنم. تکمیل میکنم. فؤاد ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. پسرم، داشتی با کی حرف میزدی؟ با کی حرف میزدم؟ من که خوابیده بودم. ولی پسرم، خودم شنیدم داشتی با یکی حرف میزدی. اشتباه شنیدین. همین که در زدین چشمو وا کردم، وگرنه خواب بودم. باشه عزیزم، ممکنه تو خواب داشتی حرف میزدی. چیزی لازم نداری؟ نه، هیچی نمیخوام. اگه بخوام خودم میام میبرم. شما بریم بخوابین لطفا. باشه؟ باشه عزیزم. آقا دیگه باید برم. یکم دیگه وایسا لطفاً، به خاطر من. نه آقا، نمیتونم وایسم. من مجبورم. اینا دست من نیست. دیگه باید برم. کی از دست این زنا خلاص میشی؟ اگه عشق من حقیقیه این دیوارا میریزن آقا. من به عشقم کاملا اعتقاد دارم. حتما این اتفاق میفته. چون الان دیگه به شما و به خودمون فکر میکنم آقا. باید برم. دارن صدا میکنن. من رفتم. باید برم آقا. برای چی هر دفعه موقع اعمال باید صدات کنم ها؟ برای چی بی‌مسئولیتی و خودت نمیای دلنواز؟ حضرت بیبی، حالا چرا این موقع شیده خانم داره زنگ میزنه؟ بله سلام شیده خانم. چیه خیره؟ این موقع شب زنگ زدی؟ شما ببین من چی میگم شیده خانم. پسر شما مریض روحیه. یهو که نمیتونه خوب بشه. شیده خانم اگه عجله کنی ممکنه نتیجه برعکس بگیری. یا دارم میگم. فقط بذار من کارمو بکنم. تو از کی اینقدر بی‌مسئولیت شدی؟ به هم بگو. شیده خانم داره به هم میگه که ما هیچ کاری نکردیم. بگو. پسرش هنوز تک و تنهایی با یکی داره حرف میزنه. من که به دستور شما کار میکنم حضرت بیبی.
شما گفته بودید برای دختر خاله فؤاد راهو باز کنم. دلنواز، من اینو نگفتم که براش سخنرانیای طولانی بکنی. بگو ببینم از کی انقدر حراف شدی؟ ها؟ ساکت و آروم جادو تو بکنه و کارو درار. حواسم رو جمع میکنم حضرت بیبی. حالا برو بشین، میخوام اعمالمو شروع کنم. کجا داری میری پسرم؟ بیمارستان. اما تو گفته بودی امروز مرخصی گرفتی. آره، یه سمینار مهمه، دکترها میان متخصصن، میخوام ازشون یاد بگیرم. سمینارت کی تموم میشه عزیزم؟ تموم میشه 2-3 ساعت دیگه. باشه پسرم، زودی برگرد، یه سورپرایز برات دارم. چه سورپرایزی؟ اگه سورپرایز رو بگم که دیگه سورپرایز نیست عزیزم. صبحانه که میخوری درست کنم؟ نه نمیخورم. باشه چایی درست کردم، چایی بخور. بابا رفته؟ اون که صبح هوا روشن نشده رفت. باشه فعلا. چیزی از بیرون نمیخوای؟ نه پسرم، هیچی نمیخوام. راستی امروز برات قرمه درست میکنم. زودی برگرد. خداحافظ. خداحافظ. سلام، چطوری؟ از کی منتظرتیم؟ تو کی اومدی؟ از سورپرایزم خوشت اومد؟ تو که اصلا نمیای منو ببینی. آها خب سرم شلوغ بود خیلی، اصلا همین. اشکال نداره، 1-2 بار من و مامان اومده بودیم ولی نه فقط من اومدم پیشتون میمونم. منظورم اینه که فعلا پیشتونم. حالا هم اینجام. تو هم باید یکم سر خودتو خلوت کنی. باید این همه مدت نبودن تو تلافی کنی. اینجا هم خونه خودته، بیا بریم. خیلی باهات حرف دارم. भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.